من همیشه مثال میزنم پزشک خوب اینه که وقتی که بهش مراجعه میکنن یه سری دارو رو از قبل ننوشته باشه، بلکه به غیر از اینکه به دارو فکر کنه رواناً هم با مریضش ارتباط برقرار کنه. البته من شاگرد جای مریض نمیذارم، ولی این ارتباط رو میگم. یعنی شاگرد بر اساس یک شوق و نیازی میاد سر کلاس و در یه مسائلی ضعف داره، در یه مسائلی استعداد داره نداره. شما نمیتونی با همه شاگردا برابر برخورد کنی. هر کی میاد، چون کلاسایی که خیلی شلوغه و معلمایی که سرشون خیلی شلوغه همینجوری قبلا نسخه رو نوشتن و یا آسپرین چیز به همه میدن. ولی نه، درس موسیقی واقعا فرق میکنه. با روان شاگردت هم باید رابطه داشته باشی. تقلید وقتی صرف نگاش بکنی تو هیچ چیزی جالب نیست. یعنی میگن نه بابا خیلی مقلده، یعنی که از خودش کاراکتری نداره یا از خودش مایه‌ای نداره. در هنر و در موسیقی چون یک عنوان پیشکسوت هست، البته خیلی این پیشکسوت هم باید مواظب باشیم برای استفادهش، درسته؟ که این از واقعیت خارج نشه. یعنی به نظر من آدمی که جلوی یک معلمی قرار میگیره که اون پیشکسوته، این آدمی که مقابل اون قرار میگیره هیچ وقت نباید حذف بشه، هیچ وقت نباید نادیده گرفته بشه. تقلید یعنی که شما میزنید رو دنده خلاص، دیگه کاری نداری، میگی که هر جا رفت میرم، پیچید میپیچم، نپیچیدم، این افتاد میافتم. و این به نظرم در هنر میتونه خیلی خیلی خطرناک و بد باشه. اصلا من صفت بد رو به کار میبرم. ولی یه چیز قشنگ و ناخودآگاهش هست. شما تو بچه ها میبینی که مثلا آدمای بزرگ و خوب و به عنوان قهرمان میبینی، قهرمانایی که تو یا میخوای مثل اون بشی یا دوست داری تو هم قهرمان بشی. این فرق میکنه. اگه میخوای مثل اون بشی پس دیگه فکرتو تعطیل میکنی، خلاقیت تعطیل میکنی، همینجوری یه راهروی باریکی رو میری، اونم توش هم بنبسته، چون خود اون آدم توشه تمام راه رو هم اشغال کرده. تو اصلا منفذی پیدا نمیکنی که از بغلش رد شی، بری یه ذره فراتر بری. پس تو همیشه پشت یه آدم قرار میگیری و هیچ وقت راهی برای تو باز نیست. اگر که بگیم فقط تقلید، این تقلید یه چیزیست که در تمام فرهنگ‌ها جنبه‌های مثبت و منفی داره. منفیش اینه که شما وقتی مقلد میشی خب دیگه همش دستور میگیری، دیگه فکر نمی‌کنی. همیشه یک عصیانی در درون آدم هست که اون رو باید نگه داشت، اون رو نباید سرکوب بشه. یعنی اینکه شما به یک جامعه کمک میکنی که اگر که بتونی این باری که به تو دادن رو اینو ارتقا بدی. در هنرهای سنتی این مسئله تقلید یک ذره بعضی موقع سوء تفاهم توش به وجود میاد. در هنرهای دیگه یا در فرهنگ موسیقی غربی یا تو غربی‌ها یک کمی فرق کنه، چون مسئله شرق و تقلید، مقلد بودن یه داستانهای دیگه داره که باید یه جور دیگه شکافته بشه. اما مسئله این که روح یک انسانی باید درک بشه. شما مثلا یک شاگردی میره کلاس ویولون، داره مثلا یه قطعه مندلسون رو داره از معلمش یاد میگیره. خب اون معلم واقعا خیلی پخته است در کارش. یه چیزایی هست که نه رو نوت انتقال داده میشه نه رو هیچ چیز دیگه، فقط باید حضوری باشه و حسی. این که مثلا این همه کتاب چاپ شده، اگر که مربی خوب نباشه تو سرش، استاد خوب نباشه، این یه بخشش میشه حالت تقلید. میگه نه اینجا رو ببین، انگشت اینجوری بذار و آرشه رو اینجوری بکش، این حس رو داشته باش. اون وقتی که این داره این اون تکرار میکنه که آها باریکلا درسته، پس اینجا یه مسئله تقلید اتفاق میفته. بعد یواشاش معلم خوب اینه که دیگه شاگرد آزاد کنه. وقتی شاگرد درک میکنه، در فرهنگ شرقی شاگرد درگیر میکنیم. من البته مطلق نمیگم، ولی عمدتاً اینجوری هست که شاگرد اصلا دیگه اجازه نداره از خودش چیزی داشته باشه. این مسئله تقلید در یک مثلا زمانی خوبه برای اینکه
ما به مرحله‌ای برسیم که اون استاد بتونه ما رو تایید کنه. ولی اون مرحله 2 تا آدم کنار هستن، یکی استاد یکی شاگرد. استاد مستبد میتونه شاگرد رو در تقلید از خودش حبس کنه و شاگرد که درک از آزادی نداره، فکر آزاد نداره، اینه که با سن خودش طبیعی حرکت نمیکنه، یعنی اسیر یک چیزی میشه که فکر میکنه باید اون تقلید بمونه. به نظر من برای رسیدن به یک سطحی ما آدمایی که دارای سطح هستن الگو قرار میدیم ولی مقلدشون نمیشیم و برای همینه که هنر مرز نمیشناسه و میتونه یک شاگرد فراتر از استاد خودش فکر کنه و جلوتر بره. تمرین اولش به خصوص خیلی کار سختیه، یعنی اینکه طرف با یه رویایی میره طرف ساز، بعد یهو با صدای ناهنجار، چون صداهای این رویایی رو بالاخره خودش باید ایجاد کنه که نمیتونه، بعد با صداهای ناهنجار روبرو میشه. معلم گفته تمرین باید زیاد بکنی، بعد میاد میگه بابا این خودش هم خودشو نمیتونه تحمل کنه، چطوری این تمرین زیاد بکنه؟ و این باعث میشه که یک زدگی شاید به وجود بیاد. اما اینا همه راه داره. به نظر من معلمای خوب اینه که تمرینات جمعی با شاگرداشون بذارن، خیلی لذت میده. من اینی که دارم میگم، استاد تهرانی و استاد اسماعیلی در هنرستان، تنبک یه سازیه که وقتی تخصص هم نداشته باشی ممکنه حوصله نداشته، یعنی ساز تخصصی نباشه حوصله نداشته کار بکنیم. ولی کلاس های جمعی ما بسیار مفید بود. دور میشستیم که درس جمعی میرفت و روحیه جمعی. به نظر این در همه سازها، بعضی سازها واقعا مشکله، یا مثلا پیانو نمیشه حالا جمعی باشه، ولی در خیلی از سازها میشه. اون تمریناتی که مراحل سخت داره که دست شما عادت کنه رو ساز و یه چیزایی رو واقعا خیلی مشکله ساز رو بتونی مهار کنی، اینا تو تنهایی یه ذره سخت میشه. اینا رو باید بشه تو تمرینات جمعی انجام داد. بعضی شاگردان نه، جون سختی دارن، همون کارا رو فردی هم انجام میدن، مثل خود بنده که اینجا نشستم. یعنی ما هنرستان روزی 12 ساعت تمرین میکنیم، یعنی که این جمله که بابا بیا ناهارتو بخور، این بارها شنیده میشد. یا در کلاس هنرستان میشد بس دیگه چقدر ساز میزنی، چقدر سر صدا میکنی تو خود هنرستان، یعنی نشستی داری تمرین میکنی. ولی مثل که آدم تو اون تمرینات حتی اولی خودش یه عشقی داشت که توی یه حالت خلسه‌ای میرفتی از تمرین. اما این برگردیم به اصطلاح تعلیم و تربیت حالا مدرن‌تر، بعدها دریافتیم که تمرین بدون تمرکز فایده نداره. یعنی اینکه شما یه تمرین 12 ساعته رو میتونی تبدیل به 3 ساعت بکنی با تمرکز. اون تمرکز رو باید یاد بگیره. با تمرکز یعنی وقتی تمرین رو شروع میکنه دیگه هیچ چی رو دور خودش احساس نکنه، نتیجه گیری خیلی زیاد به دست میاد. که وقتی که عدم تمرکز باشه که توش زیاده، ولی به خصوص در خانواده‌های قدیم زیاد بود. وقتی من می‌خواستم تمرین 12 ساعت بکنم، حالا دم برادر و خواهر و مادر و پدر من گرم که بهم نمیگفتن، چون ما با اندازه تمام اعضای خانواده که اتاق نداشتیم، بالا سر همونو باید تمرین می‌کردیم. هیچ وقت هیچ کی بر نگفت که بسه، ولی این همه ساعت من تو گوش اونا بیچاره تمرین می‌کردم. بدترین چیز که من میدم میگن خیلی انجام میدن، میشینه جلو تلویزیون تمرین میکنه. یعنی حالا موبایل هم بعضی موقع جواب میده، داره تمرین میکنه، آره باشه قربونت، حالا بعد بخیر، خب میذاره با تو مزرابه برام داره، یا آرشر برام داره، یا فیلمو نگاه میکنه، یا کانال داره عوض میکنه. اینا هیچ کدوم نداره. بعدم میگه آره من 15 ساعت روزی تمرین کنم. اینا هیچ کدوم فایده نداره. در تمام دنیا راه و روش هم مشخصه، تمرین با تمرکز و البته با علاقه. یه موقعی داری تمرین میکنی، احساس کنی خسته شدی، حوصله نداری، بذار فوری ساز بزن کنار. الان که توصیه‌های پزشکی هم زیاد میشه که شما به جسمت صدمه نخوره، بعد از هر تمرینی باید چه ورزشایی بکنی. اینا رو واقعا اون سیستم‌های سنتی رو که قدیم فقط با تمرین زیاد هر کاری به دست میاد باید گذاشت کنار. با
امکانات مدرنی که پیش اومده و آگاهی ها کتاب و پزشک و همه چیز زیاده، شما از نظر ورزش هایی که برای تمرین احتیاج داری، از نظر ذهنی تمرکزی که احتیاج داری، آخر هم میدونی تمرین خوب همه شما میدونید یک مزه‌ای داره، یه لذتی داره. وقتی تمرین میکنی خب طبیعیه یه بقدر آدم خسته میشه. اینقدر این خستگی لذت داره، خستگی که نه که مثلا گردن ببرند بیمارستان، ولی خستگی که خب یه کاری رو داری میکنی وقتی با لذت میکنی، وقتی میخوای بخوابی، وقتی میخوای بری تفریح کنی، اینقدر وجدان راحت داری و اینقدر خوشمزه است دهنت وجودت که احساس میکنی تمرینتو انجام دادی. و اینا وقتی پی در پی انجام میشه یه روز نمیتونی تمرین نکنی، یعنی ناراحتی. اینه که همیشه موزیسینا وابسته هستن به جای ثابتش خودشون، سازشون رو میخوان، مونسشون رو میخوان که این تمرین یعنی چی؟ تو هی باید اونو مهارش کنی، هی رامش کنی که بتونی هر روز بغلش کنی و ازش لذت ببری. یه بحثی تو ایران خیلی زیاد میشه که یک جبهه‌بندی غلطی از هر دو طرف هست که فقط گوشی باید کار کرد، یا مثلا نمیگن اینا عقب افتادن فقط باید با نوت کار کرد. خب جالبه که اصلا تو سیستم پیشرفته هیچ بحثی رو این داستان نیست. وجود استاد، وجود انسان و انتقال حس یه چیزیست که با نوت انجام نمیشه. شما موسیقی نواحی رو نگاه بکنید، مثلا این نوازنده‌های محلی اینجوری نیست که وقتی برین توی محل زندگیشون پارتیتور گذاشتن جلوشون، نوت گذاشتن و میگه که خب حالا بشین فلان آهنگو الان میخوام درس اینجوری نوتشو ورق بزنه شروع کنه مثلا دوتار زدن. اصلا نیست. این تو قلب و روحش، همونجوری که میره نماز میخونه سازشو میزنه، همونجوری که داره کشاورزیشو میکنه، همونجوری که داره گلشو میکاره سازشو میزنه. این فرهنگ یه فرهنگی است که رابطه انسان با انسانه و حالا هرچی محقق خاص بیاد اینا ثبت کنه، هر کاری بکنه، هر چیزی که در این زمینه که با ارزش برای انسان به وجود اومده، از رابطه انسان با انسان و رابطه انسان با طبیعت، انسان با صدا، انسان با همه دور خودش و بسیار زیباست. چون انتقال عشق نباشه توش به نظرم موسیقی نمیشه. خب پس اینجا بحث سر این نیست که فلان کسی که میخواد ردیفو بزنه نباید از رند بزنه. البته همیشه نوت بعد میاد، چون که شما با معلم به صورت حضوری گوشی اصطلاحاً یا سینه به سینه، این سینه به سینه خیلی اصلا اصطلاح قشنگیه، اصلا توش مهره، توش نفسه، نفس به نفس میشه با معلمش. حالا بعد از این همه امکاناتی که درست شده، نوت خب یادآوره، یعنی یه چیزیست که اگر شما بخوای یه ردیف رو یاد بگیری، اگه صرفا بری با نوت شروع کنی هیچ وقت ردیف رو درست یاد نمیگیری، همیشه نوت بعد از اونه. خب ما از این امکان استفاده میکنیم. یه دانشجو که الان دانشجوی یا اون تو مکتب خونه فلان نیست که وقتی از کلاس میره بیرون فقط صدای اسب و گاری بیاد، هر ماشینی میره یه صدای موزیک توش میاد و هزار چیز داره مرتعش میشه و هزاران اتفاق کنار هم میفته. این حافظه این اینجوری نیست که حالا اونجوری کار کنه که. پس این یه چیزی داره که نگاه میکنه ثبت شده، یه چیزی لپتاپشو باز میکنه نوتو نگاه میکنه. اینو ما تعصب نداشته باشیم، بگیم که از ابزار مختلف میتونیم برای اون انتقال حس استفاده کنیم. حالا اون معلمی که نوت بلد نیست، خب اون معلم عیب داره دیگه. این معلم داره در قرن 21 زندگی میکنه. این که نرفتن از 100 سال پیش از تو قبل در بیارن بگن نه زشته نگین نوت بلدی. در موسیقی دستگاهی که یک موسیقی شهریه، تمام این موسیقی نواحی و مقام اینا یه اساره شهری شده موسیقی دستگاهی، باید با عناصر یا عوامل شهری بشه انتقالش داد. ما بخش سینما رو حذف نمی کنیم، ولی فقط دیگه اون کافی نیست. موقعی کسی ردیفدان خوب میشه، موقعی کسی ردیف خوب درک میکنه که ضمن این که به گوش و سینه و وجودش میشینه بتونه آنالیز هم بکنه، بتونه تجزیه تحلیل بکنه. وقتی شما یه چیزی رو تجزیه تحلیل میکنی اتفاقا بیشتر به حافظت میشینه تا اینکه بخوای صرفا حفظش کنی.
اصلا اگه این نوت که ما داریم استفاده کنیم اگه از غرب سقراط اومده باشه، خود غربی‌ها فقط به نوت اکتفا نمی‌کنن. یعنی یک رهبر ارکستر وقتی جلو ارکستر قرار میگیره، حس شخصیش مهمه، همه چی هم ثبت شده و نوشته شده است، ولی انتقال حسی، شما میری صفحه بخری از یک اثری، انتخاب میکنی که به رهبری کیک بوده و چه ارکستری، این که همش یه اثره. یا وقتی یه رهبر اومده اینو ضبط کنه با یه ارکستری، حس و درک شخصیش هم مهم بوده. پس یا یه بخشی از ارکستر انگار که سینه به سینه کار کرده اینو، یه نوت دیده. خیلی از ارکسترها هستن که بعضی از قطعات رو حفظ اجرا میکنن. اینجا این خیلی اتفاقا با ارزش، اونجا اصلا نوت دیگه ارزشی نداره، نوت کار خودش کرده، ثبت شده، انتقال داده، نوتو میذارن کنار. یعنی ما همیشه هم به شاگرد توصیه میکنیم که این قطعه رو حفظش کن که دیگه این به اصطلاح عمل چشم و نوت اتفاق نیفته، این دیگه در حافظه نوازنده باشه که بتونه حس شبهاش انتقال ده. موسیقی ایرانی وقتی میخواد قراره به نوت در بیاد، چه چیزایی مثبت یا منفی پیش اومده؟ به نظر من یک قضیه آگاهانه یا ناگاهانه توش اتفاق افتاده که خیلی بد بوده و غیر از اینکه جنبه‌های مفید خودشو داشته، اینه که ما فکر کنیم که مثلا یه ظرفی داریم و یه شیئی داریم یا یک چیزی داریم که باید تو این ظرف جا بدیم. این شیء ما بزرگتر از این ظرفونه. این ظرفه اون اوزان ریتمیک، میزان بندی های موسیقی غربیه و این مثلا این شیء ما دارای ابعاد دیگه است، اوزان دیگه داره، ریتمای دیگه داره، با این قالبه ممکنه نخوره. ما اومدیم این شیء رو شکلش عوض کردیم که توی قالب جا بگیره. برای همین اوزان، یعنی اون ریتم موسیقی ما وزنش صدمه خورد و محدود شد. الان میگن خب قطعات ریتمیک ما چه میگن؟ 2/4، 3/4، 6/8. خب میگه بعدش چی دیگه نداریم، در صورتی که ما ادوار خیلی طولانی داشتیم، دورهای طولانی داشتیم که در نوت نویسی به جای اینکه بیایم ما اون ادوار رو بنویسیم، اومدیم گفتیم خب این دورهای موسیقی ما یا باید 2/4 کنیم یا 3/4 کنیم. اون میزان بندی یا اون دور در مفهوم ملودی شکل میگیره که البته به نظرم الان یواشاش داره درست میشه، چون که مطالعات و دوستان که پژوهشگرن و کار کردن روی قضیه یه مقداری نسبت به گذشته آگاهانه به این قضیه نگاه کرده میشه. ولی حتی از قدیم ردیفایی که تدریس شده یا چاپ شده، قسمت اصطلاحاً ضربیای ردیف این اشکال رو داره که با اون ماهیت خود اون قطعات ریتمیک سینه به سینه نگشته، از نوتی که بهش تحمیل شده در واقع به وجود اومده. اون چیزی که در موسیقی ایرانی بخوایم نوت رو در اختیار بگیریم، اون وقت خیلی از علائمی رو باید بهش اضافه کنیم که مختص این موسیقی بشه. وقتی شما الان نوتایی که ردیف یا موسیقی ایرانی نوشته میشه میبینید که علائم بسیار زیادی بهش اضافه شده که این علائم در موسیقی ایرانی مفهوم میده و این به نظر هر چیزی بیشتر هم باید روی این کار شه و به یک تفاهم خوبی رسیده بشه. چون الان هم کتاب‌های متفرقه یا زیادی که چاپ میشه یه دیگه هم از خودشون علامت اختراع میکنن که فقط در کتاب خودشون معنی میده. اگر این یه هماهنگی به وجود بیاد، همون که اختصار نویسی علتش اینه که خب تکرار موتیوها در ردیف زیاده و ما چیکار کنیم که اینا رو ضمن که مفهومش رو از دست داده، اینا رو بتونیم به اختصار بنویسیم یا علائمی باشه که حالتها رو بازگو. حالتها در موسیقی فقط این نیست که اصطلاحا بگیم فورته یا پیانو، قوی یا ضعیف. طیفی از حالتها هست که اگر ما بیایم رو ردیف اصطلاحات لاتین یا ایتالیایی هم بنویسیم، فرانسه بنویسیم، آلمانی بنویسیم، اینا اصطلاحاتی است که در موسیقی به کار میره، چه بهتر که اینا ترجمه به زبان فارسی، نه ترجمه، یعنی اون حسی که ما داریم اونو براش اصطلاح درست کنیم و اونو زیر نوتمون بنویسیم. حداقل نوتایی که مربوط به موسیقی ایرانی، حالا من تو ارکستر سمفونیک لازم نیست اونو اصطلاح بین‌المللیشو بنویسیم،
ولی اصطلاحاتی که مثلا من با هندیا کار میکردم در موسیقی هند، اصطلاحاتشون و سازهاشون همش اسمش فارسیه و ما اون اصطلاحات رو به ایتالیایی استفاده میکنیم. بعد به من میگه که هندیه میگه که ویسی سوال ان جواب. ما این که من میزنم و تو میزنی بهش میگیم سوال و جواب. شما چی میگین؟ به من میگه میگم شما دارید فارسی میگید، این فارسیه. و بعد هرچی میری جلو خیلی جالبه. حالا ممکنه بعضیاش با لهجه هندی مثلا یه کمی عوض شده باشه، ولی در واقع اصطلاحات حتی زبان فارسی، اسامی سازها فارسی هست و زبان فارسی گویای این قضیه هست. چه بهتر که ما بتونیم اصطلاحاتی رو در ردیف استفاده کنیم که اون حالتها رو بیشتر القا کنه، که اگر یک کسی هم از نوت بخواد ردیف رو بیشتر دقیق تر یاد بگیره، اون اصطلاحات رو هم در واقع بتونه از روش یاد بگیره. ببینید آموزش برای من جدا از بقیه مسائل موسیقی نبوده و حالا اون پایه آموزش که مثلا من از سنهای خیلی خیلی کم درس میدادم، من همیشه دوست داشتم که در هر کاری که میکنم اونجا بتونم باز قطعاتی بسازم و طبیعی بود وقتی که من آموزش میگرفتم احساس میکردم که یه چیزایی لازمه یا کمبود داریم تو اون. یکی از چیزایی که خیلی به من انگیزه میداد این بود که من در تکنیک ساز خیلی رویکرد غربی نداشته باشیم، که مثلا بعضی موقعا فرض کنید تقلید بکنید از تمرینایی که برای سازهای غربی نوشته میشه و اونو پیاده کنید در موسیقی ایرانی. من همیشه اصرار دارم که از فرهنگ خود همین موسیقی باشه. خیلی هم شاید مثلا این نبود که خیلی در تعلیم و تربیت تجربه خیلی خاصی داشته باشم، ولی از همین خودجوشی شروع کردم. فکر کردم این شاگردم میاد مثلا این دست راستش یه ضعفی داره، اون شاگردم میاد دست چپش مثلا در اجرای ریزکاریایی یه ضعفایی داره. من شروع کردم برای شاگردا قطعه ساختم. بعضی موقع میشد که وقتی شاگرد میومد در حضور خودش، البته بعضی موقع نیست، همین تا این کتابایی که در این آخرم من چاپ کردم در واقع همین بوده. یعنی شاگرد میاد، حالا همیشه جنبه تکنیکی نداشته، یه موقعی میاد مثلا من خودم یه حس خاصی دارم یا شاگردم داره، یه قطعه همون روز، یعنی نسخه واقعا همون روز براش بنویسم میدم قطعه رو. بعد دیگه دیدم این خیلی مثل قدیم نیست که مثلا خیلی حافظت قوی باشه. هنوز حافظم خوبه، قویه، ولی مثل شماها منم منشی صحنه دارم. یعنی اینکه یه کسی هست، من درسایی که به شاگردان میدم همونجا یادداشت میشه، نوتش نوشته میشه و شاگرد تا برسه خونهش براش فرستاده میشه. یعنی اینکه این درسی است که همونجا براش ساخته شده و این چیزیست که من خیلی دوست دارم. این هم مهمه که من این تمرین رو فقط از زاویه تمرین نیست، چون تمرین یه موقع هست که شما یه قطعاتی میسازی که جنبه زیبایی یا ملودیک نداره، فقط بالا پایین رفتنه، میدونین حرکت زیبایی نیست و یعنی ملودی زیبایی توش نداره. من سعی کردم نه، این ملودی ها هم زیبا باشه هم جوهره ایرانی خیلی قوی داشته باشه. خیلی از قطعاتی هم هست که ممکنه الهام گرفته باشم از موسیقی نواحی، اینا توی قطعات هست. ضمن که قطعات بعدها با گروه ها یا گروه های خودمون هم اجرا شده، برای که چون صرفاً جنبه تمرین نداشته میتونست یه قطعه کاملا مستقل موسیقایی هم دیده باشه. اینه که راه این فکر کردن برای من باز شد که در زوایای مختلف کتاب‌های مختلف در واقع تألیف بکنم. این کتاب‌ها در کل ایران و خارج از ایران الان متداول شده. دوره ابتدایی، دوره متوسطه و دوره پیشرفتش یا دوره عالیش که در دسترس قرار خواهد گرفت. منهای کتابایی که در تکنیک یا اجرای قطعه هست که 10 قطعه معروفه، اینا کنار هم قرار گرفته و یک مجموعه آموزشی و مفیدی رو به بار آورد.